شیرینی ساق عروس یکی از شیرینی‌های سنتی ایران هست که به علت ماندگاری بالایی که داره بسیار مناسب عید نوروزه. سلام، مریم هستم. به کانال آشپزی من خیلی خوش اومدین. امروز آموزش یکی از شیرینی‌های عید نوروز رو داریم که بسیار ترد و خوشمزه است و مثل یه حب قند تو دهان آب میشه. برای آموزشش لطفاً تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. ابتدا 100 گرم روغن صاف قنادی رو در ظرفی میریزم. کمی با همزن برقی میزنم تا نرم شه. و بعد 3 قاشق غذاخوری پودر قند حدوداً معادل 40 گرم رو اضافه میکنم. با همزن برقی مخلوط روغن و پودر قند رو تا جایی میزنم که مخلوط کاملا پوک و سفید رنگ شه. در حین کار چند مرتبه ظرف رو دورگیری میکنم تا روغن و پودر قند در همه جای ظرف کاملا با هم مخلوط بشن. وقتی که مخلوط روغن و پودر قند به این صورت کاملا پوک و سفید رنگ شد، 1 قاشق چایخوری هل و 1 قاشق غذاخوری گلاب اضافه می کنم. مجدداً کمی با همزن میزنم تا هل و گلاب با بقیه مواد مخلوط بشه. حالا 200 گرم آرد رو طی 2 مرحله اضافه می کنم. کمی با لیسک مخلوط می کنم. و از این به بعد بقیه کار رو با دست انجام میدم. بقیه آرد رو میریزم و شروع به ورز دادن خمیر میکنم تا خمیر خیلی نرم و لطیفی به دست بیاد که دیگه به دست نچسبه. وقتی خمیر به این صورت کاملا صاف و یک دست شد، اون رو داخل یه نایلون میذارم و به مدت نیم ساعت داخل یخچال قرار میدم تا خمیر کمی استراحت کنه. بعد از نیم ساعت خمیر رو از یخچال بیرون میارم و کمی با دست ورز میدم. حالا یه مقدار از خمیر رو بر میدارم، کمی اون رو گود میکنم و یه مقدار مغز گردو داخل خمیر قرار میدم. مجددا خمیر رو میبندم و بعد با دست به این صورت به خمیر شکل میدم. و بعد اون رو داخل سینی فر قرار میدم. همه خمیر رو به همین صورت درست میکنم و داخل سینی فر قرار میدم. وقتی که همه شیرینی ها رو آماده کردیم، سینی فر رو در فر از قبل گرم شده در دمای 170 درجه سانتیگراد به مدت 15 تا 20 دقیقه قرار میدیم تا شیرینی هامون کاملا بپزند. شیرینی ساق عروس لازم نیست که خیلی زیاد داخل فر بمونه، همین که زیر شیرینی ها طلایی رنگ شد کافیه و از فر بیرون میاریم. صبر میکنیم تا شیرینی ها کاملا خنک بشن. وقتی که شیرینی ها کاملا خنک شدن، اونها رو در مقداری پودر قند قرار میدم و همه جای شیرینی رو کاملا به پودر قند آغشته میکنم. من شیرینی ها رو با مقداری پودر پسته و پودر گل محمدی تزیین کردم. شیرینی های ساق عروس بسیار ترد و خوشمزه ما آماده شدن. پیشنهاد میکنم این شیرینی های فوق العاده خوشمزه رو برای عید نوروز که بسیار مناسب پذیرایی از مهمون هاست آماده کنید.
اگر این ویدیو رو دوست داشتید خوشحال میشم ویدیو رو لایک کنید، نظراتتون رو در کامنت بنویسید. آموزش این شیرینی ساغرروس بسیار خوشمزه رو برای دوستانتون بفرستید و برای دیدن آموزش‌های بیشتر کانال رو سابسکرایب کنید. از اینکه تا آخر این ویدیو هم همراه من بودید بی نهایت سپاسگزارم.